سلام و درود به آلفاتکی های عزیز قندای عسل. از بنده هم سلام. حال دلتون چطوره؟ اینجا آلفاتکه و قرار کلی با هم بتره کنیم. من مجیدم، منم امیرم و خیلی خوش اومدید به ویدیو جدید خودتون. این ویدیو یه ویدیو خاصه. آره و فرق میکنه. چرا؟ چون دلی و آره. حال و هوای آنچنان شاد و پر انرژی هم قرار نیست داشته باشیم. آره. به علت بازار موبایل و قیمت هایی که اینجا ما داریم میبینیم، کلا قراره یه تحلیلی بکنیم ببینیم که بازار به چه صورته افتاد. آره. الان یه تحلیل بکنیم و بگیم که آقا گوشیایی که الان اینقدر قیمتش رفته بالا واقعا اونجوری میشه روشون حساب کرد یا نه، یه مقدار صبر بکنیم یا اصلا بریم سراغ گوشای دیگه. آره ببینیم که کلا بازار به چه صورته. آقا یه موضوعی که هست، ما بعد از شوکی که داشتیم توی شرایط کشور، یعنی رئیس جمهور قبلیمون بعد اینکه اون اتفاق واسهشون افتاد، یه گرونی عجیب غریب داشتیم. یعنی بازار قفل بود. بعد اینکه بازار باز شد یه گرونی هول و هوش 2-3 تومانی رو داشتیم توی گوشی ها، حداقل یک کنیم. و مثلا آصف 5 اسی رو که ما روی 5 تومن میگرفتیم، 6 آره یهو رفت 6 و به همین تب گوشی های بالاتر این نوسان ادامه داشت. یعنی ما یه 100 تومن 200 تومن یا ماکسیمم 500 گوشی هی بالا میرفت و 200 تومن مثلا میومد پایین. اما خب دقیقاً مثل دلار اون سقف 500 رو که تاچ کرده بود دیگه میرفت همونجا تا بازار همینجوری باز ثابت بود. یه مقدار جون گرفت، باز خرید و فروش ها انجام میشد تا اومدن گفتن چی؟ میخوایم ریجیستر بکنیم. آره. موبایل آیفون 14 و 15 و 16. من یه رفیقی دارم اسمش پویا، حالا شاید خودش هم این ویدیو رو ببینه. به من گفت که آقا اون اوایل که 2-3 ماه گذشته بود که ریجیستر نمی‌کردن، گفت اینا ریجیستر میشه. گفتم ریجیستر میشه، خب منم قبول دارم و اصلا فرقی نمیکنه ریجیستر بشه یا نشه. این همه گوشی نهایت سیم کارت نمیندازیم روش. خب حرفی که ما خیلی وقتا توی ویدیوهامون گفتیم، ولی گفتم به چه قیمتی ریجیستر میخواد بشه. این خیلی مهمه و به چه قیمتی؟ به قیمت گرون شدن بقیه گوشی ها. و ما از اون وقتی که گفتن ریجیستر میشه و هی گفتن فردا و پس فردا، و ما توی اخبار هفته آلفاتک هم بهتون میگفتیم، اومدن و گفتن و ما الان کم کم شروع شد به انتخابات بلدم بودن چه موقعی آقا میخوان ریجیستر بکنن، شروع شد به انتخابات آمریکا و بعدم هی خب بالاخره وقتی آمریکا کلا رئیس جمهورش عوض بشه دلار خیلی میره بالا و دلار همین جوری که میرفت بالا قبلش یه مقدار گوشی‌ها رفته بود بالا و هیچ سر و صدایی نبود و همه ذهنشون درگیر ریجیستر شدن سری 14 و 16 و 14 و خب به چه دردی میخوره؟ چه خوشحالی. آره واقعا. یعنی در صورت و این رشد قیمت گوشی ها در صورتی بود که ما یه قیمت دلار ثابت رو داشتیم. دقیقاً همین. حتی قبل اینکه انتخابات امریکا باشه ما یه قیمت دلار ثابت رو داشتیم، اما گوشی ها داشت میرفت بالا و حالا ما متوجه شدیم که دلار بالاتره اما هنوز مثلا اعلام نشده و فلان و این داستان ها. دقیقاً همین مشکل توی اون بازه قبلی هم که اول واسهتون گفتم دقیقاً به همین صورت بود. و الانی که ما داریم این ویدیو رو میگیریم دلار روی 80 تومنه فکر میکنم. بله. آره 80-81 تومنه. یه افت 2-3 هزار تومنی رو داشتیم و با اینکه افت 2-3 هزار تومانی داشتیم، من امروز داشتم قیمت گوشی ها رو نگاه میکردم، با این حال بازم 100 تومن 200 تومن نسبت به دیروز خریدشون رفته بالاتر. یعنی ما اصلا نمیدونیم واقعا چه خبره، چرا اینجوریه. و شما هم توی این اوضاعی که دارین توی بازار میبینین انتظار ویدیو راهنمای خرید از ما نداشته باشید، چون واقعا گوشی پایین رده رو دیگه باید روی 25 میلیون حساب بکنین و اصلا ارزش خرید نداره. شما یه گوشی به درد نخور، یعنی حداقل چیزی رو که بخواید داشته باشی دیگه A25 که الان هولوش فکر کنم 15 تومن بعد هزینه بکنی که بخریش. بله. و اصلا ارزش خرید نداره، موقعیت خرید نیست. منظور ما این نیست که بمونید میاد پایینا، ممکنه که نه، حتما میره بالا. توی این چند سالی که ما داریم میبینیم و از همون اول که بوده هیچ وقت ما یه چیزی رو ندیدیم بیاد پایین. دقیقاً.
یه بازه میاد پایین، دوباره یه جامپ صفر میخوره میره بالا و دیگه همون بالا میمونه. اما واقعیت اینه که نمیصرفه بخری این گوشی ها رو، واقعا نمیصرفه بخری و از اون طرف هم مردم قدرت خریدشو ندارن. من خودم قدرت خریدشو ندارم. بله. یعنی اگر بخوام یه گوشی رو بخرم، آدم میاد میبینه خب این مشخصاتشه، من 20 تومن دارم میدم جای گوشی سی پی یو هلیو روش سواره، چه میدونم باتریش مثلا 5000 آداپتورش 30 واتیه، قیمتش هم و اصلا ارزش خرید نداره. من اون 20 تومنه رو میذارم دوباره تو جیبم به امید اینکه بیاد پایینتر، باز میبینی نه، یکم میگذره دوباره میره بالاتر. این دو تا نکته ای هست اینجا امیر. یک این که ما واقعا به فکر شما هستیم و این فقط در حد شعار نیست. واقعا ویدیوهایی که گرفتیم برای شما این بوده که آقا بیایم و به فکر جیب شما باشیم، پولتون رو کجا درست خرج بکنید و دقیقا هم همین بوده. واقعا اگر غیر از این بوده واقعا اصلا من دیگه ویدیو نمیگیرم. و الان این ویدیو هم توضیح شرایط بازار بود که بدونید کجا چه خبره و اینا، هم آقا یه سری خب واقعا میخوان گوشی بخرن، خیلی داره اذیتشون میکنه. همین دیروز بود داداش من به خودم زنگ زد گفت که آره اون گوشی که داشتیم الان باتریش باد کرده و باتریش نیست و دیگه قدیمی شده و فلان، من واقعا گوشی میخوام، در صورتی که قبلش هی به من گفته و گفتم آقا اینا هست به نظرم بخری الان بهتره. ما ویدیوهایی که براتون میگیریم توی اخبارش یا توی معرفی گوشی‌ها یا توی باز قیمتی‌ها اگر بهتون میگیم آقا الان وقت خریده، خواهش میکنم ازتون بخرید و دست نکنید. همین دیشب یکی اومده و به من گفت آقا A15 چند؟ بهش گفتم آقا 12 و 200 12 تومن صبح به من قیمت دادن 11 و 200. گفتم این صبحی که تو داری میگی خب یا طرف قیمت نداشته از قبل بوده خب، ولی این قیمتی که من الان دارم میگه من الان مستقیم دارم از شرکت به تو قیمت میدم و شرکت موظفه که خب مثلا آقا 20 تا که گوشی نداره که مثل عمده فروش که حداقل 1000 تا 2000 تا گوشی داره و باید آپدیت باشه که ضرر نبینه. گفتم آقا این آپدیت شده، اگر میدونی که همون 11 و 200 داره بهت میده برو سریع بخر. این ویدیوها رو ما برای شما اینجوری میگیریم و اگر که شما واقعا میخواید گوشی بخرید و واقعا سردرگمی داخل این اینستاگرام یا همینجا کامنت بکنید برامون. الانی که تاریخ 10 دی 1403 هست، احتمالاً شاید تا یک ماه آینده هم بشه حساب کتاب کرد و اگر گوشی خواستین بخرین شاید سخت باشه براتون و قیمتا اونقدر نیاد پایین و کامنت کنین برامون. بیاین داخل دایرکت این اینستاگرام بهمون بگین آقا من میخوام اینقدر هزینه بکنم. اول هزینه رو به ما بگید و بگید من اینو میخوام و بعد ما به شما پیشنهاد میدیم که آقا آیا اینو بخرید یا نخرید، یا اصلا نه میگه آقا من استفاده آنچنانی ندارم. آقا هست گوشی‌های دست دوم یا نمیدونم گوشی‌هایی که مال قبله ولی هنوز آکه. ما اینجا راهنمای خرید گوشی دست دوم هم براتون میذاریم. اگر مشکلی چیزی دارید حالا برای آیفونش اندرویدش برید یه سر به اون ویدیو هم بزنید. ولی این دوتا نکته رو غیر از اون حال دلی این ویدیو، این دوتا نکته هم خیلی مهم بود که بیایم براتون بگیم. بریم یه ببینیم آقا قیمتا چی جوری شده، چقدر شده و اینا هم بکنیم. و ما اینجا یه لیست بلند بالایی براتون آوردیم و انواع و اقسام گوشی ها. ناتینگی که روی 40 تومن 37 تومن بوده الان اومده روی قشنگ 10 تومن اومده رو گوشی. و چه خبره؟ دلار 1000 تومن 2000 تومن بره. البته این 512 ولی خب همون هولوش 6 تومن دیگه حالا 3-4 تومن اختلافش. آره. ریلمی ها که قیمت نداشته ولی الان هم دارم میبینم مثلا یه گوشی رم 4 داره، حافظه 256 داره، هولوش 8 تومنه. و این خیلی جالبه که گوشی هایی که بازار دارن داخل ایران فقط گرون میشن. یعنی این نکته هم نه رسیدگی درستی ما راجبش داریم نه هیچ چیز دیگه ای. یعنی آقا شما هیچ گرونی داخل گرونی به اون صورتی که مثلا توی سامسونگ آره توی ریلمی توی اوپو گوشی هایی که بازار ندارن ما گرونی اصلا راجبشون نمیبینیم و فقط داریم راجب سامسونگ ها میبینیم، راجب شیائومی ها داریم میبینیم. اگه آقا دلار داره تاثیر میذاره پس چرا روی اونا تاثیر نمیذاره؟ اینا هم خودش خیلی مهمه. یا حتی همین گوشی هایی که تولید همینجا هستن،
منتاج ایرانن. باریکلا. این قطعات داره از کجا میاد؟ اینجا که ما تولید نمیکنیم، ما در نوشابهمون رو هنوز داریم وارد میکنیم. قطعه گوشی بیایم تولید بکنیم، خب این قطعه رو مگه ما به دلار نمیخریم؟ چجوری اونا قیمتش نمیره بالا؟ فقط اینایی که سامسونگ و شیائومی میره بالا. آره الان آصف 5S که امیر گفت رم 428 هولوش 9.5. خب نمیارزه. اصلا نمیارزه. چه خبره؟ یک ماه پیش شما می‌خواستی گوشی بخری یه نوت 13 رم 8256 با همین قیمت راحت میتونه بخری و A15 رم 428 هولوش 11 تومنه. نسبت به دیروز اومده پایین‌تر. نه 11 تومن نه 12 تومنه. اشتباه گفتم. و رم 6ش حالا باز ارزش خرید رم 6 از اون بهتره چون یه 500 تومن اختلاف قیمت داره. رم 6ش رو باز بخری چون رمش رو نمیشه اضافه کرد ولی حافظه‌ش رو میتونی آقا پر بکنی خالی بکنی. رم خیلی موثره بچه‌ها. A16 که گوشی عجیب و غریبیه 4G و 5G داره مثلا نفهمیدیم مثلا A15 هم داشت ولی اینجا نداشتیم اصلا نمیدونم قضیه چیه. و اونم باز رم 6 داره. صرف خرید با A16 چون الان هولوش 200-300 تومن اختلاف داره. باز اون آپدیت بهتر میاد و اینا ولی مشخصات قبلا براتون گفتیم دقیقاً همونه. بریم سراغ A25 معروف. A25 رم 628 ما الان اینجا هولوش 14.5 داریم که 2 تومن اومده روش و 256ش اونم دقیقاً 3 تومن اومده روش و الان هولوش 16.5. دستشون درد نکنه. من خواهرم یه دونه آسیا فن خرید 16.5 17 تومن الان شده 20 تومن. خیلیه. یک ماه پیش بود، یک ماه و نیم پیش بود. چقدر؟ آره هولوش یک ماه و نیم پیش بود. صبح زنگ زدم به عرفان یکی از دوستامون A55 خریده و گفت چی بخرم فلان یا گفتیم A55 بخر 256 اتفاقا کار تولید محتوا اینا هم می‌کرد دیگه گفتیم اینو بخر. بعد 23 خرید یعنی 22 بود اومد گفت حالا فردا پولم جور میشه پس فردا یکی دو روز اینور اونور که یه هولوش 1 تومن 500 تومن رفت روش. بعد الان بهش زنگ زدم گفتم همین الان گوشی ده همونقدر که خریدی ازت بخرم. گفت چرا؟ اصلا نفهمید من چی گفتم اصلا حواسش جای دیگه بود. گفتم گوشی شده 27 تومن 27 و نیم. گفت جدی داری میگی؟ گفتم آره. گفت خیلی خوب شد اون گوشی قبلیم سوخت. اولین بار خیلی بده اولین باره که کسی یه اتفاق بد براش میفته میگه خدا رو شکر این اتفاق افتاد. خب دیگه مجبوره از اون طرف نگاه بکنه. خیلی بده خیلی بده. و الان ما رم 828 A35 قیمت A55 باید بخریم و A55 هم قیمت A55 512 باید بخریم 128 شو و 256 هم هولوش 27 و نیمه. S24 FE عجیبه اونجوری افزایش نداشت اصلا همونه. میگم دقیقاً اونایی که بازار نداره همون قیمت میمونه. اونایی که خرید و فروش داره میشه فقط قیمتش میره بالا. 10 تومن اومده روش. بله ما از 60 تومن الان فکر کنم رو 72 تومن بعد بخریم گوشی رو. خیلی واقعا عجیب و غریبه. ای کاش یه چیزی بود. حرف زدن واقعا اونجوری فایده ای نداره ولی خب بالاخره بگیم یه ذره این دلمون آروم بگیره. بریم سراغ شیائومی که باز یه مقداری همون حرف عمه بوده اونقدر زیاد نرفته بالا روش و الان آتیری 128 تومن هولوش مثلا 1 تومن رفته روش. آره 1 تومن 800 تومن 5.5 اینا بود الان نه طرفای 6.5 بود الان شده هولوش 7 تومن 7200 و گوشی های دیگه شه خیلی مهم باشه خیلی نوت 13 4G ببین اینجا تو لیست هست. نوت 13 که ما توی باز قیمتیه ارزم به حضورتون زیر 10 میلیون. این داره ارزون میده نکنه. نه دیگه درسته آقا ما نوت 13 4G رو توی راهنمای خریدایی که توی چنل هست الان شما برید ببینی نوت 13 تومن آقا. آره نوت 13 که ما معرفی میکردیم روی 9 میلیون 9,200 الان شده 13 میلیون. یه مقدار گرون شده بود تا گفتیم 910 تومن ولی بازم بخرید ارزش خرید داره ولی الان 3 تومن اومده دیگه. نه دیگه روش الان بازم دیگه نسبت به A25 یا A15 خدایی خیلی از A15 آره ولی آقا آدمی که میخواد 13 میده جایین خب 1 تومن میده A25 میخره. A25 هم باز یه ذره به صرف‌تر ولی من بازم نظرم با اینه چون 256 هم هست شارژر و اینا هم داره سی پی یوش هم اسنپه باز یه مقداری
بهتره نسبت به A25. سری پرو و M6 پرو و M6 پرو که همونه. M6 پرو چقدره؟ همون قیمتی که اولوش 14-15 بوده الان هم همونه. آره M6 پرو قیمتش تغییر دقیقا نکرده. همینه. اونایی که خرید فروش میشه قیمتش رو میبرن بالا، اونایی که نمیشن همون جوریه. X6 نه X6 هم همونه، واقعا فرقی نکرده. معلوم نیست. خلاصه بحث اینه که اصلا حساب کتابی اینجا وجود نداره، هر کی هر جور دلش میخواد قیمت میده. یعنی ما عرفی اینجا نمیبینیم مثلا داخل بازار موبایل یارو میگه من اینجوری خریدم انقدر دوست دارم بفروشم. چیزی هم نیست، جنس خودش رو دوست داره انقدر بفروشه، نمیشه هم ازش خورده گرفت. اما بحث اینه که مدیریتی نیست، بحث اینه که بازرسی درستی نیست. که آقا شما مثلا وقتی شما اصناف داری، وقتی شما یه صنف تعیین شده داری، یه چیز تعیین شده ای هم باید چیز بشه. ما به خودمون هم الان روش داریم باشه. میزنیم آقا یه قیمتش آره. عرفش باشه. مثلا اون روز من رفتم تو اسنپ مارکت، خواستم از سوپرمارکت خرید بکنم، خیلی جالب بود. یعنی اون پنیره، خب پنیری که من خواستم بخرم داخل تمامی فروشگاه یک قیمت بود، نه 100 تومن بالا بود نه 100 تومن پایین بود. آره. اینجوری باید باشه. یارو فرق واسش نکنه از سر کوچه بخواد بره بخره یا بره چه میدونم مثلا اصفهان بره احمد آباد بخره، فرقی نباید واسش بکنه. و امیدواریم که نظارت اشکال نداره اینا درده. بحث اینه که باید نظارت درستی باشه که متاسفانه نیست، نبوده و امیدواریم که درست بشه، چون این واقعا وضع بازار نیست. گرونتر از آیفون نباید ارزونتر از آیفون فروخت. آره. خیلی دوستتون داریم، خیلی عاشقتونیم. اگر سوالی چیزی داشتید حتما برامون کامنت بکنید. ما واقعا ویدئوهایی که براتون میسازیم به فکر شماییم. پس ما رو حمایت کنید، چنل رو سابسکرایب بکنید، به دوستاتون معرفی بکنید، این ویدئو هم لایکش بکنید. اگر سوالی در مورد خرید گوشی، حالا نو، دست دوم، هر چی، حتی فروشش سوال داشتید کامنت کنید برام یا داخل دایرکت این اینستاگرام. ما هر روز واقعا حتی اینستاگرام خیلی میان، ما که فعالیت نداریم. آره. و دمتون گرم. آره میان و سوال خیلی میپرسن. مرسی ازتون، خیلی دوستتون داریم. مراقب خودتون باشید تا ویدیو بعدی. پیس. خداحافظ. خب گوشی‌های برتر 2024 مال دیروزه. بچه‌ها گوشی‌های برتر 2024 رو بریم ببینیم ویدیوش.